بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم. کوچه ها همیشه با خاطرات کودکی و جوانی ما پیوندی ناگسستنی داشتند. و چه زیبا قلم زده است فریدون مشیری، شاعر توانای معاصر ما، یک کوچه و یک خاطره را. کوچه. بی تو مهتاب شبی، بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم. همه تن چشم شدم، خیره به دنبال تو گشتم. شوق دیدار تو، شوق دیدار تو لبریز شده از جام وجودم. شدم آن عاشق دیوانه که بودم. در نهان خانه جانم گل یاد تو درخشید. باغ صد خاطره خندید، عطر صد خاطر پیچید. یادم آید که شبی با هم از آن کوچه گذشتیم. هر گشودیم و در آن خلوت دل خواسته گشتیم. ساعتی بر لب آن جوی نشستیم. تو همه راز جهان ریخته در چشم سیاه، من همه محو تماشای نگاه. آسمان صاف و شب آرام، بخت خندان و زمان را. خوشه ماه فرو ریخته در آب، شاخه ها دست برآورده به مهتاب. شب و صحرا و گل و سر همه دل داده به آواز شبان. همه دل داده به آواز شبان.
کبوتر لب بام تو نشستم. تو به من سنگ زدی من نرمیدم نگسستم. باز گفتم که تو صیادی و من آهوی دشتم. تا به دام تو در افتم همه جا گشتم و گشتم. حذر از عشق ندانم نتوانم. اشکی از شاخ فروری مرغ شب ناله تلخی زد و باگیری. اش در چشم تو لرزید ماه بر عشق تو خندید. یادم آید که دگر از تو جوابی نشنیدم. وای در دامن اندوه کشیدم. نگسستم نرمیدم. رفت در ظلمت قهار شب و شب‌های دگر. نگرفت دیده گر از عاشق آزرده خبر. نکنی دیگر از کوچه گذر بی تو. اما بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم.